ملا نصرالدین و بخشش حاکم. روزی از روزها ملا نصرالدین با الاغش به صحرا رفت تا مقداری خار جمع کنه تا برای زمستونش ذخیره‌ای داشته باشه. اما هنگامی که داشت استراحت میکرد، دزدی با 1000 مکر و حیله الاغش رو دزدید و فرار کرد. بعد از گذشته 1 ساعت ملا نصرالدین از خواب بلند شد، اما هرچه به اطرافش نگاه کرد درازگوشش رو ندید. پس به ناچار کوله خار رو بر پشتش گذاشت و به طرف شهر حرکت کرد. در بین راه حاکم شهر که برای شکار به صحرا رفته بود اونو دید و با تعجب پرسید: ای مرد، چرا کوله خار رو خودت بر پشت گرفتی؟ مگه الاغ نداری؟ ملا نصرالدین آهی کشید و گفت: جانم به قربانتان، برای جمع کردن خار به صحرا رفته بودم که درازگوشم را دزدیدند. حاکم با شنیدن این حرف دلش به حال او سوخت و گفت: حال که اینطور است من میخواهم به تو هدیه‌ای بدهم. بگو ببینم، پول میخواهی یا الاغ یا گوسفند یا باغ؟ ملا نصرالدین بلافاصله جواب داد: اگر پولی به من بدهید که جیبهایم را با آن پر کنم و درازگوشی هم هدیه دهید که سوارش شوم و با آن گوسفندی که به من بخشیده اید به آن باغی بروم که از لطف شما به من رسیده، بسیار ممنون و سپاسگزار می شوم. حاکم هم از این زیرکی و سخن ملا بسیار خوشش آمد و هر 4 هدیه را به او داد. ملا نصرالدین و شکار آهوی حاکم. روزی ملا نصرالدین به همراه حاکم شهر و 2 وزیرش برای شکار به جنگل رفت. بعد از گذشت چند ساعت آهوی زیبا و زرنگ در حال دویدن و جست و خیز به سوی حاکم آمد. حاکم تا آهو را دید بلافاصله تیر را در کمان گذاشت و به طرفش نشانه گیری کرد و سپس تیر را رها کرد. در همان لحظه آهو مسیر خود را تغییر داد و تیر به هدف نخورد. ملا که شاهد این صحنه بود فریاد زد: آفرین آفرین، احسنت. حاکم از این سخن ملا بسیار عصبانی شد و گفت: ای احمق، مرا مسخره می‌کنی؟ بگویم همینجا از درخت آویزانت کنند؟ ملا نصرالدین بلافاصله جواب داد: قبله عالم به سلامت، من با شما نبودم، با آهو بودم. درد گرسنگی. ملا نصرالدین نزد پزشک رفت و از او خواست مداوایش کند. طبیب کمی به چشمان ملا نگاه کرد، سپس نبضش را گرفت و به فکر فرو رفت. ملا نصرالدین گفت: آقای دکتر، با من راحت باشید. آیا من ماندنی هستم؟ بیماریم چیست؟ پزشک پاسخ داد: بیماری تو گرسنگی است، حالا هم که نزدیک ظهر است و هنگام نهار. سپس رفت و با سینی غذا بازگشت و ملا نصرالدین هم تا آنجا که می توانست غذا خورد. پس از آنکه غذایشان تمام شد، هنگام رفتن از خانه طبیب به او گفت: شما طبیب بسیار ماهری هستید، چقدر زود درد بیمار را دوا می کنید. در خانه ما چند نفر به درد من مبتلا هستند، همه را خدمتتان می فرستم تا مداوایشان کنید. احمق پنجمی. روزی از روزها ملا نصرالدین برای اینکه از تنهایی نجات پیدا کند و هم صحبتی داشته باشد، برای 4مین بار با پیرزنی ازدواج کرد. مدتی نگذشته بود که پیرزن بیماری سختی گرفت و در بستر بیماری افتاد. ملا با ناراحتی و افسوس پیش پیرزن اومد و گفت: ای دلبرک جوان من، ای تمام هستیم، اگر تو از این دنیا بروی پس مرا به چه کسی می سپاری؟ من که جز تو کسی را ندارم. پیرزن یک چشم غره‌ای به ملا نصرالدین رفت و گفت: به احمق پنجمی. گاو و خمره. روزی از روزها کله گاو کدخدا در خمره آبی گیر کرد و حیوان بیچاره هرچه تلاش کرد نتوانست سرش را از درون آن بیرون بیاورد. یکی از اهالی روستا وقتی دید تلاش همه حاضرین بیفایده است، گفت: یاره این کار تنها به دست 1 نفر باز می شود و اوست که می تواند این مشکل را حل کند. کدخدا گفت: چه کسی؟ مرد جواب داد: ملا نصرالدین. سپس
چند نفر از اهالی ده رفتند و ماجرا را برای ملا تعریف کردند و او هم بلافاصله لباسهایش را پوشید و گفت این که کاری ندارد، من کمتر از 1 دقیقه کله گاو را نجات می دهم. خلاصه ملا نصرالدین آمد و صحنه را از نزدیک مشاهده کرد و گفت تنها راهش این است که سر گاو بیچاره را ببرید. مردی قوی هیکل و قد بلند آمد و با 1 ضربه سر گاو را از بدنش جدا کرد. اهالی گفتند کله گاو که هنوز درون خمره گیر کرده است. سپس ملا نصرالدین به اطرافش نگاه کرد و تکه سنگی برداشت و خمره را شکست و سر بریده گاو را بیرون آورد. در همان موقع کدخدا و تمام اهالی روستا از این کار ملا نصرالدین شگفت زده شدند و با صدای بلند تشویقش کردند. چون حکایت به دینجا رسید، انگشت تو دکمه صاب را درید. ملا نصرالدین قاضی. روزی چند نفر با عصبانیت نزد ملا نصرالدین آمدند. پیرمردی نحیف و ناتوان هم همراه آنان بود. ملا نصرالدین پرسید برای چه کاری نزد من آمده اید؟ یکی از آنان گفت این پیرمرد مدتی است که از ما مقداری پول قرض گرفته و آن را پس نمی دهد. در آن لحظه پیرمرد گفت جناب قاضی، من هرچه میگویم صبر کنید تا باغ و خانه و گاو و گوسفندم را بفروشم و قرضتان را بدهم. گوش نمیدهند و زیر بار نمیروند. یکی دیگر از طلبکارها گفت او دروغ میگوید، میخواهد همه ما را فریب دهد و پولمان را ندهد. او اصلا چیزی ندارد که بخواهد بفروشد. ملا نصرالدین هم بلافاصله گفت شما که میدانید او هیچ چیزی ندارد، پس چرا اینقدر اذیتش میکنید؟ رهایش کنید و کاری با او نداشته باشید. ملا نصرالدین و شکار اردک. روزی ملا نصرالدین از کنار مردابی عبور میکرد که ناگهان متوجه شد اردکی از روی مرداب به هوا پرید. تا این صحنه را دید بلافاصله دامن لباسش را با دستانش بالا گرفت و با سرعت به دنبال اردک دوید. در بین راه مردی او را دید و در همان حال از ملا نصرالدین پرسید ای مرد، چرا دامنت را در دست گرفته ای و میدوی؟ با آن حیوان زبان بسته چه کار داری؟ ملا نصرالدین هم بلافاصله پاسخ داد ای رفیق قدیمی، شاید آن اردک تخمی بگذارد و من دوست دارم که آن تخم در دامنم بیفتد، نه روی زمین. هدبری و مامابویی. روزی ملا نصرالدین نزد حاکم شهر رفت و پس از دادن یک خبر جالب کیسه‌ای پر از سکه های طلا گرفت و خوشحال و خندان به طرف خانه‌اش به راه افتاد. اما در میانه راه در بیابانی بیاب و علف 2 دزد بدجنس و ناقلا جلوی او را گرفتند. یکی از دزدها که نامش هدبری بود از جیبش چاقوی تیزی در آورد و دزدی که مامابویی نام داشت شمشیر بلندی را از زیر لباسش بیرون آورد و هر دو به طرف ملا نصرالدین حمله بردند و مرد بیچاره را تهدید کردند که اگر کیسه طلا را به آنها ندهد با همین چاقو و شمشیر او را خواهند کشت. ملا نصرالدین که بسیار ترسیده بود به نفس افتاد و رو به دزدها کرد و گفت اجازه بدهید نفسم کمی جا بیاید، بعد با هم می نشینیم و صحبت می کنیم. پس از چند لحظه ملا نصرالدین گفت بسیار خوب، من 1 کیسه طلا بیشتر ندارم و برای همین آن 1 کیسه را فقط به یکی از شما 2 نفر می دهم. حالا با هم مشورت کنید که من کیسه را به کدام یک از شما 2 نفر بدهم، هدبری یا مامابویی؟ دزد اولی بلافاصله جواب داد کاملا معلوم است که باید پولها را به چه کسی بدهی. ملا گفت به چه کسی؟ ادامه داد به من، چون من اول تو را دیدم. در همین لحظه دزد دومی گفت نخیر، اشتباه نکن، باید به من بدهی. ملا نصرالدین گفت چرا؟ او جواب داد چون من اول بودم که کیسه طلا را کشف کردم. خلاصه آنها شروع به دعوا کردند. در این موقع ملا نصرالدین به سرعت جلو آمد و گفت دعوا کار خوبی نیست، یک جوری با هم کنار بیایید.
اما دزدان به حرف ملا گوش نمیدادند و با هم دعوا می‌کردند. در آن هنگام فکری به ذهن ملا رسید و گفت من این کیسه طلا را به کسی می‌دهم که قدرتش از دیگری بیشتر باشد. دزد اولی گفت معلوم است من قوی ترم. دزد دومی حرف دزد اولی را قطع کرد و گفت من قوی ترم نه تو، و دوباره دعوای مفصلی بین آنها در گرفت. در همین لحظه هدباری با همان چاقو ضربه‌ای به رفیقش زد و مامابویی هم با بدنی خونالود با شمشیرش ضربه‌ای به هدباری زد و هر دو روی زمین افتادند. در این هنگام ملا نصرالدین کیسه طلا را برداشت و فرار کرد. آهوی 11 سکه‌ای. ملا نصرالدین آهویی به قیمت 11 سکه خریده بود. طنابی هم به گردن آهو بسته بود و سر طناب را محکم در دست داشت. القصه در بین راه تعدادی از دوستانش را دید که مشغول گفتگو بودند. ملا نصرالدین هم وارد جمع شد و پس از سلام و احوال پرسی اشاره‌ای به آهو کرد و گفت آهوی بسیار زرنگ و سریعی است. یکی از دوستانش گفت چه خوب، حالا این آهو را چند خریده ای؟ ملا نصرالدین بلافاصله 2 دستش را باز کرد و زبانش را هم بیرون آورد تا به آنها بفهماند که 11 سکه خریده است. در همین لحظه طناب از دستش رها شد و آهو فرار کرد و رفت. هدیه گرفتن از دست پادشاه. روزی از روزها ملا نصرالدین به قصر پادشاه رفت و در حضور تمام بزرگان و وزیران شعری بسیار زیبا در مدح و توصیف حاکم خواند و پس از آن که شعرش تمام شد نزد شاه رفت. پادشاه کمی به چهره ملا نگاه کرد و گفت نگهبانان، به خاطر شعر زیبای این مرد یک خرجین الاغ به او هدیه بدهید. ملا نصرالدین خرجین را گرفت و بر پشتش گذاشت و از قصر پادشاه بیرون آمد و به طرف خانه‌اش حرکت کرد. وقتی به منزلش رسید همسرش پرسید ای مرد، این چیست که بر پشتت گذاشته ای؟ ملا نصرالدین بلافاصله جواب داد من برای پادشاه بهترین شعرم را خواندم و او هم بهترین لباسش را به من داد. شوخی با خدا. روزی از روزها ملا نصرالدین به شنا رفت، اما از آنجا که شنا بلد نبود نزدیک بود در رودخانه غرق بشود. همان موقع فریاد زد بار پروردگارا، تو را به هر کی که دوست داری قسمت میدهم نجاتم دهی. من عیالوارم، اگر بمیرم چه کسی خرجشان را میدهد؟ القصه به هر شکلی که بود از مرگ نجات یافت، اما در همان لحظه سرش را به سوی آسمان بلند کرد و گفت خدایا با تو شوخی کردم، من نه زن دارم و نه بچه. دوستان عزیزم، همونطور که خودتون بهتر میدونید لایک و کامنت های شما در مورد محتوای کانال کمک خیلی بزرگی به پیشرفت کانال قصه کوتاه میکنه، پس ما رو از این مورد محروم نکنید. بشنو و باور نکن. روزی مردی ناقلا در بازار شهر مقداری بطری شیشه‌ای خریده بود و میخواست به خانه‌اش ببرد. در همان هنگام ملا نصرالدین را دید که فریاد میزد بار میبرم، بار میبرم. مرد جلو آمد و به ملا نصرالدین گفت این صندوق شیشه را برایم تا فلان جا بیاور، من هم در مقابل به تو 3 نصیحت میکنم تا در زندگیت از آنها بهره مند شوی. ملا نصرالدین صندوق را برداشت و هر دو به طرف خانه آن مرد به راه افتادند. نیمی از راه را که رفتند ملا نصرالدین به آن شخص گفت ای مرد، نصیحت اولت را بگو. مرد جواب داد اگر روزی کسی به تو گفت که گرسنگی بهتر از سیری است بشنو و باور نکن. ملا نصرالدین سرش را به نشانه تایید تکان داد و به راه خود ادامه داد. نیمی دیگر از راه را که رفتند دوباره به آن شخص گفت نصیحت اولت را شنیدم، حالا دومی را بگو. مرد پاسخ داد اگر روزی روزگاری کسی به تو گفت
راه رفتن بهتر و آسانتر از سواری است، بشنو و باور نکن. این بار نیز ملا نصرالدین سرش را تکان داد تا اینکه آن ناقلا خواست نصیحت سومش را بگوید. و اما نصیحت سوم: اگر روزگاری کسی به تو گفت بابت حمل این صندوق شیشه به تو پولی میدهد، تو بشنو، اما به هیچ عنوان باور نکن. ملا نصرالدین تا این حرف را شنید بار صندوق را از پشتش برداشت و محکم به زمین کوبید. مرد ناقلا با عصبانیت و تعجب گفت: ای مرد، مگر دیوانه شدی؟ این چه کاری بود که کردی؟ چرا شیشه ها را شکستی؟ ملا نصرالدین با خونسردی تمام جواب داد: اگر روزگاری کسی به تو گفت این بار شیشه سالم است و نشکسته، بشنو و باور نکن. زشت و زیبا. ملا نصرالدین دختری را دید و بسیار به او علاقمند شد و خلاصه پس از مدتی با او ازدواج کرد. ماه‌ها از ازدواج آن دو می‌گذشت که ملا نصرالدین تازه متوجه شد زن بسیار بدقیافه است و حتی سبیل هم دارد، تا آنجا که همیشه فکر می‌کرد با یک مرد زندگی می‌کند. روزها و ماه‌ها گذشت تا اینکه روزی زنش از بالای پشت بام دختر زیبایی را در کوچه دید. در همان موقع ملا نصرالدین را صدا زد و گفت: ای مرد، بیا و ببین که خداوند مخلوقاتش را چه زیبا آفریده است. ملا نصرالدین به پشت بام رفت و تا این حرف را شنید گفت: ای زن، بیا و لطفی در حق من بکن. همسرش گفت: چه لطفی؟ ادامه داد: بیا هر دومان با آن دختر ازدواج کنیم، چون هم من سبیل دارم و هم تو. خدا لعنتت کند. روزی ملا نصرالدین دو دستش را به طرف آسمان بلند کرده بود و فریاد میزد: خدا لعنت کند کسانی را که قبل از من ازدواج کردند و بعد از من ازدواج می کنند. دوستش که از آنجا میگذشت با تعجب پرسید: این دیگر چه دعایی است که میکنی؟ چرا به آنها لعنت میفرستی؟ ملا نصرالدین بلافاصله جواب داد: آنها که پیش از من ازدواج کردند به من نگفتند که چه بر سرشان آمده است و آنها که پس از من ازدواج میکنند گوش به حرف من نمیدهند.